از دل این لحظه خاموش، من کیارش هستم و شما رو به دنیای تازه‌ای از روایت در کیامدیا دعوت میکنم. مراکش، در قدیمی‌ترین لبه جهان عرب، جایی که بادهای اقیانوس اطلس به شنهای صحرای آفریقا میرسند و صدای اذان میون دیوارهای هزار ساله شهر میپیچه، کشوری قرار داره که بیشتر شبیه یه افسانه زنده است تا یک کشور مدرن. مراکش، سرزمینی که قرنها میون آفریقا، اروپا و جهان عرب ایستاده. کشوری که همیشه چیزی از هر سه دنیا رو در خودش نگه داشته، اما هیچ وقت کاملا شبیه هیچ کدوم نشده. اگه بخوایم روح واقعی مراکش رو در یک تصویر خلاصه کنیم، شاید باید غروب رو از بالای بامهای قدیمی مراکش تماشا کرد. جایی که نور نارنجی خورشید روی دیوارهای سرخ شهر میشینه، صدای فروشنده ها از بازارهای قدیمی بالا میاد و بوی ادویه، چرم، چای نعنا و دود غذاهای خیابونی هوا رو سنگین میکنه. در اون لحظه مراکش بیشتر شبیه حافظه قدیمی از جهانه. حافظه کاروانها، امپراتوریها، بازرگانان و مردمی که قرنها میون صحرا و دریا زندگی کردند. مراکش فقط یک کشور عربی نیست. بخش بزرگی از هویت اون ریشه در مردم آمازیغ یا همون بربرها داره. مردمانی که هزاران سال پیش از ورود عربها در این سرزمین زندگی می‌کردند. هنوز هم زبان، موسیقی، لباس‌ها و حتی معماری بسیاری از مناطق کشور ردپای همین هویت آمازیغی رو در خودش نگه داشته. برای همین شخصیت مراکش همیشه چند لایه بوده. نه کاملا عرب، نه کاملا آفریقایی و نه کاملا مدیترانه‌ای. همین پیچیدگی حالتی رازآلود به این کشور داده. در خیابان‌های کازابلانکا، برج‌های مدرن کنار بازارهای سنتی دیده میشن. جوانهایی با لباسهای کاملا عربی از کنار مردانی رد میشن که هنوز لباس سنتی جلابه پوشیدن. کافه‌هایی با موسیقی فرانسوی چند کوچه اون طرفتر به مسجدهایی میرسن که صدها سال پیش ساخته شدن. مراکش کشوریه که مدرنیته رو پذیرفته، اما اجازه نداده گذشتش رو کامل از بین ببره. تاریخ این کشور تاریخ بقا میان قدرت‌های بزرگه. مراکش قرنها میون امپراتوری‌های مختلف زندگی کرده. میون امپراتوری اسلامی، استعمار اروپا و رقابت قدرت‌های مدیترانه‌ای زندگی کرده. در قرن 19 و اوایل قرن 20 فرانسه و اسپانیا آروم آروم کنترل بخش‌های بزرگی از کشور رو در دست گرفتن و در سال 1912 مراکش رسما تحت نظام قیومیت فرانسه قرار گرفت. اما برخلاف بسیاری از کشورهای منطقه، پادشاهی مراکش هیچ‌وقت کاملا نابود نشد و همین موضوع بعدها نقش بزرگی در هویت ملی کشور بازی کرد. وقتی کشور در سال 1956 استقلالش رو به دست آورد، فقط یک دولت جدید متولد نشد. مراکش تلاش کرد دوباره خودش رو به عنوان پلی میون سنت و دنیای مدرن تعریف کنه. هنوز هم خاندان سلطنتی در کشور فقط یک ساختار سیاسی نیست، بخشی از حافظه تاریخی و هویت غنی و اصیل مراکش محسوب میشه. پراکندگی عجیب رنگ‌ها و فضاها در مراکش بخشی از شخصیت واقعی اونه. آبی معروف شهر، قرمز مراکش، سفیدی خونه‌های ساحلی و طلایی شنهای صحرا باعث شده کشور حالتی کاملا سینمایی پیدا کنه. انگار هر شهرش در دنیای متفاوتی زندگی میکنه. اما پشت این زیبایی جامعه‌ای پیچیده و گاهی کاملا متناقض وجود داره. مراکش از یک طرف یکی از بازترین کشورهای جهان عرب محسوب میشه. گردشگری، موسیقی، مد و فضای شهری مدرن در اون کاملا دیده میشه. از طرف دیگه سنت، مذهب و ساختارهای قدیمی اجتماعی هنوز قدرت بسیار زیادی دارن. همین تضاد شخصیت واقعی کشور رو ساخته. جوانان مراکش امروز بیشتر از هر نسل دیگه‌ای به جهان بیرون وصلن. فوتبال اروپا، موسیقی رپ، شبکه‌های اجتماعی و رویای مهاجرت بخشی از زندگی روزمره این نسل شده. اما همزمان در روستاهای کوهستانی و شهرهای قدیمی هنوز میتونیم
مراکشی رو ببینیم که انگار زمان در اون آهسته تر حرکت میکنه. شاید مهمترین ویژگی مراکش همین باشه، کشوری که همیشه میونه چند دنیا زندگی میکنه، میونه آفریقا و اروپا، میونه سنت و مدرنیته، میونه صحرا و دریا و میونه گذشته‌ای سنگین و آینده‌ای که هنوز هم کاملا معلوم نیست. مراکش کشوریه که جغرافیا سرنوشتش رو نوشته. مراکش در نقطه‌ای قرار گرفته که قرنها محل برخورد تمدن‌ها، امپراتوری‌ها و مسیرهای مهم تجاری بوده. جایی که آفریقا تقریباً دستش به اروپا دراز میشه و فقط تنگه‌ای باریک بین دو قاره اونها رو از هم جدا میکنه. اگه روی نقشه نگاه کنی، مراکش بیشتر شبیه دروازه است تا یک کشور معمولی. در شمال تنها حدود 14 کیلومتر با اسپانیا فاصله داره. فاصله‌ای که از طریق تنگه یکی از مهمترین گذرگاه‌های دریایی جهان رو از اروپا جدا کرده. همین تنگه باریک قرنها مسیر عبور ارتش‌ها، بازرگان‌ها، مهاجرا و امپراتوری‌ها بوده. برای همین مراکش همیشه بیش از اون که فقط متعلق به آفریقا باشه، بخشی از مدیترانه و حتی تاریخ اروپا هم بوده. در غرب کشور اقیانوس اطلس قرار داره، اقیانوسی که به مراکش نوعی تنفس جهانی داده. بندرهای ساحلی کشور مخصوصا در کازابلانکا قرنها محل تجارت میان آفریقا، اروپا و جهان عرب بودند. هنوز هم کازابلانکا قلب اقتصادی کشور محسوب میشه، شهری که همزمان بوی تجارت، استعمار فرانسوی و مدرنیته میده. اما مراکش فقط ساحل و شهرهای بندری نیست. در میانه کشور رشته کوههای عظیم اطلس کشیده شدند. کوهستان‌هایی که مثل ستون فقرات کشور عمل می‌کنند. این کوه‌ها فقط یک مانع طبیعی نیستند. قرنها باعث شدند بسیاری از قبایل و روستاهای آمازیغ فرهنگ و زبان خودشون رو حفظ کنند. در زمستان قله‌های اطلس پوشیده از برف میشن، تصویری که برای خیلی‌ها با تصور کلیشه‌ای از آفریقا کاملا متفاوته. حتی بلندترین قله شمال آفریقا توی همین کشور قرار داره. هرچه به جنوب بری، زمین آروم آروم خشکتر و خاموشتر میشه تا در نهایت به صحرای بزرگ آفریقا میرسی. جایی که شن، باد و سکوت بخشی از هویت مراکش رو ساختن. صحرا فقط یه جغرافیا نیست، بخشی از روح کشوره. کاروان‌هایی که قرنها طلا، نمک و ادویه رو میون آفریقا و جهان عرب جابجا می‌کردند، از همین مسیرها عبور می‌کردند. شهرهایی که امروز آروم آروم دور افتاده به نظر می‌رسند، زمانی بخشی از شبکه عظیم تجارت صحرا بودند. در شمال کشور فضا کاملا تغییر میکنه. همیشه حالتی متفاوت داره. شهرهایی که نویسندگان، جاسوسها، قاچاقچیها و هنرمندای زیادی رو به خودش جذب کرده. طنجه برای سالها شبیه منطقه‌ای بین‌المللی بود تا یه شهر معمولی مراکشی. دقیقا شهری که توی همین منطقه قرار داره. موقعیت جغرافیایی مراکش فقط اقتصادی نیست، کاملا سیاسی هم هست. این کشور یکی از معدود کشورهای آفریقاییه که همزمان به اروپا، جهان عرب و آفریقا وصله. همین باعث شده در سیاست منطقه‌ای جایگاهی فراتر از اندازه جغرافیاییش داشته باشه. اما مهمترین مسئله جغرافیایی و سیاسی مراکش منطقه غرب صحراست، به نام وسترن ساهارا. سرزمینی وسیع و کم جمعیت در جنوب که دهه‌هاست موضوع اختلاف و تنش سیاسیه. مراکش این منطقه رو بخشی از خاک خودش میدونه، اما گروه‌هایی برای استقلال اون مبارزه کردن و همین مسئله بخشی از هویت سیاسی مدرن کشور رو شکل داده. هنوز هم روی روابط خارجی مراکش این مسئله بسیار تأثیر میذاره. آب و هوای مراکش هم مثل هویت کشور چند لایه است. در سواحل اطلس هوا معتدل و مدیترانه‌ایه. در کوهستان‌ها زمستان سرد و برفی دیده میشه و در جنوب گرمای خشک صحرا همه چیز رو متحول میکنه. برای همین مراکش رو نمیشه با یه تصویر ساده تعریف کرد. کشوریه که در چند اقلیم، چند فرهنگ و چند جهان مختلف همزمان در حال زندگی کردنه.
تاریخ مراکش شبیه حرکت شن‌های صحراست. دائما در حال تغییره، اما همیشه حامل ردپای گذشته است. مراکش یکی از قدیمی‌ترین هویت‌های سیاسی جهان عرب رو داره. کشوری که برخلاف بسیاری از دولت‌های مدرن منطقه، ریشه‌هاش فقط به قرن بیستم برنمیگرده. مراکش قرن‌ها پیش از شکل‌گیری بسیاری از کشورهای امروزی، پادشاهی، شهر، ارتش و امپراتوری داشته. اما قبل از عرب‌ها، قبل از اسلام و حتی قبل از ورود اروپا، این سرزمین خانه مردم آمازیغ بوده. مردمانی که قرنها در کوهستان‌ها، صحراها و دشت‌های شمال آفریقا زندگی کردند و هنوز هم بخشی از روح واقعی و اصیل کشور رو تشکیل میدن. در دوران باستان، مراکش بخشی از دنیای مدیترانه بود. فنیقی‌ها و بعدها رومی‌ها وارد این منطقه شدند و شهرهایی ساختند که بقایاشون هنوز در کشور دیده میشه. اما برخلاف بسیاری از نقاط شمال آفریقا، کوهستان‌ها و فاصله جغرافیایی باعث شده فرهنگ آمازیغی کاملا از بین نره و همچنان رد پای اون دیده بشه. ورود اسلام در قرن هفتم و هشتم میلادی همه چیز رو توی این منطقه تغییر داد. ارتش‌های عرب وارد شمال آفریقا شدند و اسلام آروم آروم در این منطقه گسترش پیدا کرد. اما مراکش فقط یک سرزمین فتح شده باقی نموند. خیلی زود خودش تبدیل به مرکز قدرت شد. در قرن یازدهم از دل قبایل آمازیغ سلسله‌ای برخاست و امپراتوری که نه تنها مراکش بلکه بخش بزرگی از شمال آفریقا و حتی جنوب اسپانیا رو در کنترل خودش درآورد. بعد از اون سلسله‌های دیگه‌ای مثل موحدون و مرینیان اومدن و مراکش تبدیل به یکی از مهمترین قدرت‌های جهان اسلام شد. در اون دوران شهرهایی مثل فز و مراکش فقط مراکز سیاسی نبودند، مراکز علم، فلسفه، معماری و تجارت بودند. دانشگاه القرویین و در فاس در قرن نهم تأسیس شد. هنوز هم این دانشگاه یکی از قدیمی ترین دانشگاه های فعال جهان محسوب میشه. این فقط یک نماد آموزشی نیست، نشونه اینه که مراکش زمانی بخشی از قلب تمدن اسلامی بوده. اما تاریخ کشور همیشه با شکوه آروم نبوده. با سقوط حکومت مسلمان‌ها توی اسپانیا و پایان اندلس، موج بزرگی از مسلمانان و یهودیان وارد مراکش شدند. همین مهاجرت‌ها فرهنگ کشور را عمیق‌تر و پیچیده‌تر کرد. بعدتر قدرت‌های اروپایی آروم آروم به سواحل شمال آفریقا نزدیک شدند. پرتغالی‌ها، اسپانیایی‌ها بندرهایی رو اشغال کردند و در قرن 19 فرانسه هم نفوذش رو در این منطقه گسترش داد. در نهایت در سال 1912 مراکش رسما تحت قیومیت فرانسه قرار گرفت. هرچند بخشهایی از کشور هم در کنترل اسپانیا بود. اما برخلاف بعضی کشورهای استعمارزده، سلطنت مراکش از بین نرفت. فرانسوی‌ها فهمیده بودند که خاندان سلطنتی بخشی عمیق از هویت جامعه است و حذف کامل اون میتونه کشور رو منفجر کنه. همین مسئله بعدها اهمیت بسیار زیادی پیدا کرد. در دهه 1940 و 1950 جنبش‌های استقلال طلب رشد کردند و تبدیل به نماد مقاومت ملی شدند. وقتی فرانسه محمد رو تبعید کرد، اعتراضها شدیدتر شد و در نهایت کشور در سال 1956 استقلالش رو به دست آورد. اما استقلال پایان بحرانها نبود. مراکش بعد از استقلال وارد دوره‌ای شد که همزمان باید کشور مدرن می‌ساخت، هویت ملی تعریف می‌کرد و میون سنت‌ها و دنیای جدید تعادل برقرار می‌کرد. در دوره حکومت حسن دوم کشور ثبات سیاسی بیشتری پیدا کرد، اما همزمان دوره‌ای از سرکوب سیاسی و کنترل شدید هم شکل گرفت، سالهایی که بعدها به سالهای سرد معروف شد. با این حال مراکش برخلاف بسیاری از کشورهای منطقه وارد جنگ داخلی یا فروپاشی کامل نشد. همین ثبات نسبی بخشی از شخصیت مدرن کشور را ساخت.
شاید مهمترین ویژگی تاریخ مراکش همین باشه. کشوری که بارها تغییر کرد، امپراتوری ساخت، استعمار شد، دوباره برخاست و هیچ وقت کامل هویتش رو از دست نداد، که شاید مهمترین علت حفظ این هویت وابستگی حسی مردم این کشور به خاندان سلطنتی و یک جور تعلق خاطر داشتن به اونها بود. نام مراکش خودش شبیه یک سفر تاریخیه، نامی که از دل امپراتوری‌ها، بازارها و شهرهای قدیمی بیرون اومده و قرنها در زبان ملت‌های مختلف تغییر کرده تا به شکل امروزی برسه. در بسیاری از زبانهای جهان مراکش رو با نامی میشناسن که ریشه‌هاش به شهر مراکش برمیگرده، شهری که قرنها یکی از مهمترین مراکز قدرت در شمال آفریقا بود. وقتی بازرگان‌های اروپایی وارد منطقه می‌شدند، اغلب کل این سرزمین رو با نام مراکش می‌شناختند، چون این شهر برای اونها نماد اصلی کشور بود. آرام آرام همین نام وارد زبان‌های اروپایی شد و بعداً به مروکو تبدیل شد. اما مردم خود کشور سرزمینشون رو المغرب مینامند، واژه عربی که معنی غرب یا جایی که خورشید غروب میکنه رو میده. این نام فقط یک موقعیت جغرافیایی نیست، بازتاب جایگاه واقعی مراکش در جهان عربه. این کشور غربی ترین نقطه دنیای عرب محسوب میشه، جایی که جهان عرب به اقیانوس اطلس میرسه و بعد از اون فقط دریا باقی میمونه. حتی در نام کشور هم میشه فهمید مراکش همیشه حس لبه جهان رو یه جورایی داشته. اما اگه نام کشور بوی تاریخ میده، پرچمش بوی قدرت و مذهب میده. پرچم امروزی مراکش یکی از شناخته شده ترین پرچم‌های جهان عربه. زمینه‌ای سرخ با ستاره‌ای سبز در مرکزش. رنگ قرمز قرنها با خاندان سلطنتی و حکومت‌های تاریخی مراکش گره خورده بود و در جهان اسلام این رنگ همچنین به شجاعت، قدرت و مشروعیت مذهبی همیشه اشاره داره. اما مهمترین بخش پرچم ستاره سبز پنج پریه که در مرکز اون قرار گرفته. در فرهنگ اسلامی و تاریخی منطقه جایگاه ویژه‌ای داره این ستاره و بعدها وارد نمادهای رسمی مراکش هم شده. رنگ سبز هم که در جهان اسلام رنگی مقدس محسوب میشه، رنگی که به معنویت، دین و پیوند تاریخی کشور با اسلام اشاره داره. پرچم فعلی در سال 1915 در دوره قیومیت فرانسه شکل رسمی امروز خودش رو پیدا کرد. اما برخلاف بسیاری از نمادهای استعماری، مردم مراکش اون رو بخشی از هویت ملی خودشون دونستن و سعی کردن اون رو حفظ کنن. وقتی کشور در سال 1956 استقلالش رو به دست آورد، این پرچم تبدیل به نماد بازگشت غرور ملی شد. اما در مراکش پرچم فقط یک تکه پارچه نیست. در بسیاری از شهرها تصویر پادشاه و پرچم کشور کنار همدیگه دیده میشه، چون سلطنت و هویت ملی در مراکش به شدت به هم گره خوردن. برخلاف بعضی کشورهای منطقه که پرچم بیشتر نماد دولته، در مراکش نوعی حس تاریخی و احساسی هم توی اون وجود داره. انگار کشور هنوز خودش رو در ادامه امپراتوری ها و سلسله های قدیمی حاکم بر مراکش میبینه. حتی معماری و رنگ های شهرها هم بخشی از این هویت بستری هن. اون آبی معروف، اون دیواره‌های سرخ مراکشی و کاشی‌کاری‌های سبز مساجد همگی بخشی از زبان تصویری کشور شدند. شاید به همین دلیل مراکش از معدود کشورهاییه که هویت بصریش فوراً قابل تشخیصه. فقط با دیدن یک بازار سنتی، یک در ورودی اسلامی یا رنگ دیواره‌های یک کوچه خیلی زود می‌فهمید این تصویر متعلق به مراکشه. اما پشت این نمادها مسئله مهمتری وجود داره. هویت مراکش همیشه میونه چند جهان و چند دنیای مختلف تقسیم شده. شاید دلیل ماندگاری کشور همین باشه، توانایی عجیبش برای نگه داشتن این تضادها بدون اینکه اونها کاملا باعث فروپاشیش بشن.
در جهان عرب، جایی که بسیاری از حکومت‌ها با کودتا، انقلاب، جنگ‌های داخلی یا فروپاشی از بین رفتند، مراکش یکی از معدود کشورهایی بود که سلطنتش باقی موند. مراکش فقط یه پادشاهی سیاسی نیست، در ذهن بسیاری از مردم سلطنت بخشی از ستون تاریخ و جدایی ناپذیر کشور محسوب میشه. قدرت در مراکش فقط از قانون نمیاد، از تاریخ و حافظه جمعی هم میاد. خاندان سلطنتی مراکش، دودمان علوی، ادعا میکنن نسبتشون به پیامبر اسلام میرسه و همین موضوع به پادشاه جایگاه مذهبی ویژه‌ای هم داده. برای همین پادشاه فقط رهبر سیاسی نیست، عنوان امیرالمومنین هم داره، یعنی فرمانده کل مؤمنان. این جایگاه مذهبی تفاوت بزرگی میون مراکش و بسیاری از کشورهای عربی ایجاد کرده. وقتی در قرن بیستم موج کودتاها و انقلابها منطقه رو لرزوند، سلطنت مراکش تونست خودش رو نه فقط به عنوان حکومت، بلکه به عنوان بخشی از هویت ملی بسیار راحت حفظ کنه. امروز محمد پادشاه کشور مردیه که بعد از مرگ پدرش حسن دوم در سال 1999 به قدرت رسید. حسن دوم یکی از پیچیده ترین چهره های تاریخ مدرن مراکش بود. او کشور رو دهه‌ها با اقتدار شدید اداره کرد. دورانی که هم ثبات سیاسی به همراه داشت، هم سرکوب مخالفان. سالها حکومت او، مخصوصا در دهه‌های 1960 تا 1980 که بعدها به سالهای سرب معروف شدن، دوره‌ای که زندانهای مخفی، کنترل امنیتی و فشار سیاسی بخشی از واقعیت کشور رو تشکیل داده بودند. اما در عین حال حسن دوم تونست مراکش رو از سرنوشت بسیاری از کشورهای منطقه دور نگه داره. نه کودتای نظامی موفقی شکل گرفت، نه کشور وارد جنگ داخلی شد، نه اتفاقات بد بقیه کشورها به این سرزمین سرایت کرد. وقتی محمد ششم به قدرت رسید، تصویر متفاوت‌تری ارائه داد. او تلاش کرد چهره‌ای مدرن‌تر و نرمتر از سلطنت نشون بده. توسعه اقتصادی، پروژه‌های زیرساختی، جذب سرمایه خارجی و اصلاحات اجتماعی بخشی از برنامه‌های اون بودند. در دوره اون مراکش به یکی از باثبات‌ترین کشورهای شمال افریقا تبدیل شد. اما ساختار قدرت در مراکش هنوز بسیار متمرکزه. اگرچه کشور پارلمان، نخست وزیر و انتخابات داره، اما سلطنت همچنان مهمترین مرکز واقعی قدرت باقی مونده. ارتش، سیاست خارجی، امنیت و بخش مهمی از اقتصاد زیر نفوذ مستقیم پادشاه قرار داره. همین موضوع باعث شده مراکش حالتی میان سلطنت سنتی و دولت مدرن داشته باشه. در سال 2011 وقتی موج بهار عربی بسیاری از کشورهای عربی رو وارد بحران کرد، مراکش هم شاهد اعتراضهایی شد. اما برخلاف تونس، لیبی یا مصر، کشور وارد فروپاشی نشد. پادشاه با اصلاحات محدود قانون اساسی و دادن بعضی امتیازها تونست بخشی از خشم اجتماعی رو کنترل کنه. همین اتفاق دوباره نشون داد که سلطنت در مراکش فقط یه ساختار سیاسی نیست، نوعی سیستم تعادل تاریخیه. با این حال جامعه مراکش کاملا بدون تنش نیست. بسیاری از جوانان در رابطه فساد، بیکاری و فاصله طبقاتی انتقادات زیادی دارند. فعالان سیاسی و روزنامه‌نگاران مستقل هم بارها با محدودیت روبرو شدند. در مناطق فقیرتر و روستاها فاصله میون تصویر مدرن رسمی کشور و واقعیت زندگی مردم هنوز کمی محسوسه. اما در دولت مراکش تلاش شده تصویر کشور مدرن، باز و باثبات به جهان نشون داده بشه، مخصوصاً برای اروپا و سرمایه‌گذاران خارجی. شهرهایی مثل کازابلانکا، رباط نماد این چهره مدرنند. برج‌ها، بانک‌ها، شرکت‌های خارجی و پروژه‌های عظیم عمرانی در این شهرها وجود داره. در عین حال مذهب همچنان بخش مهمی از ساختار قدرته.
برخلاف بعضی کشورهای عربی که میون حکومت و دین تنش شدیدی وجود داره، در مراکش سلطنت تلاش کرده خودش رو حافظ اسلام سنتی و میانه رو معرفی کنه. شاید مهمترین ویژگی حکومت مراکش همین باشه، سیستمی که نه کاملا سنتی مونده نه کاملا مدرن شده، نه مثل پادشاهی‌های خلیج فارس صرفاً نفتیه، نه مثل جمهوری‌های عربی وارد چرخه کودتا، فروپاشی، انقلاب و دائما تکرار شدن این چرخه‌ها باشه. چیزی که جمهوری‌های عربی با اولین ورودشون به جمهوریت وارد این چرخه شدن و سالهاست دارن اون رو تکرار میکنن. بلکه نوعی تعادل قدیمی و حساب شده تونسته مراکش رو خیلی از اونها متفاوت نشون بده و دهه‌ها سر پا نگه داشته، حتی وقتی منطقه اطرافش توی آشوب بوده. و همین ساختار قدرت بعدها روی شخصیت اجتماعی مردم مراکش و نگاه اونا به زندگی، سنت و آینده هم اثر عمیقی گذاشت. مردم مراکش شبیه خود کشورن، ترکیبی از گرما، احتیاط، سنت، انعطاف، سکوت و انفجار ناگهانی احساسات. در خیابون‌های مراکش زندگی همیشه جریان داره. بازارها شلوغند، صداها در هم میپیچه، چانه زدن بخشی از ریتم روزمره مردمه و آدم‌ها حتی وسط سختی‌های اقتصادی هنوز برای چای، گفتگو و خندیدن قطعاً وقت پیدا می‌کنند. اما پشت این ظاهر پر جنب و جوش جامعه‌ای قرار داره که قرنها یاد گرفته چگونه خودش رو با تغییرات بزرگ وقف بده. هویت مردم مراکش فقط عربی نیست. بخش بزرگی از جامعه ریشه آمازیغی داره و هنوز هم در بسیاری از مناطق زبان و فرهنگ آمازیغ زنده است. همین موضوع باعث شده شخصیت اجتماعی کشور نسبت به بعضی کشورهای عربی تنوع و انعطاف بیشتری داشته باشه. در کوهستان‌های اطلس، در روستاهای جنوب یا حتی در محله‌های قدیمی شهرها هنوز هم میشه خانواده‌هایی رو دید که سنت‌های چند صد ساله رو حفظ کردن، از موسیقی و لباس گرفته تا مراسم عروسی و سبک مهمان نوازی. مهمان نوازی یکی از مهمترین و واقعی ترین بخش های شخصیت مراکشی هاست. در بسیاری از خونه ها چای نعنا فقط نوشیدنی نیست، نوعی زبان احترام و ارتباطه. وقتی مهمونی وارد خونه میشه، مراسم چای تقریبا مثل یک آیین اجرا میشه، آروم، دقیق و همراه با گفتگو. اما جامعه مراکش فقط سنتی و قدیمی نیست. نسل جدید کشور مخصوصا در شهرهایی مثل کازابلانکا، مراکش، رباط جهانی تر شدن، از هر زمان دیگه‌ای خودشون رو به دنیا نزدیکتر میبینن. خیلی از جوانای مراکشی همزمان در دو جهان زندگی میکنن. در خانه و خانواده هنوز سنت و مذهب حضور پررنگ داره، اما بیرون از خونه جهان مدرن و جهانی شده جریان کاملا روزمره و عادی پیدا کرده. همین تضاد یکی از مهمترین ویژگی‌های جامعه مراکشه. از یه طرف خانواده هنوز ستون اصلی جامعه محسوب میشه، روابط خانوادگی، احترام به والدین و پیوندهای فامیلی اهمیت فوق‌العاده زیادی دارند. از طرف دیگه نسل جدید آروم آروم فردگراتر داره میشه و درباره آزادی، شوق، رابطه و آینده نگاه متفاوتی نسبت به نسل‌های قبل خودش داره. در مراکش طبقه اجتماعی هم تأثیر زیادی روی سبک زندگی داره. در محله‌های مدرن کازابلانکا میتونید زندگی رو ببینید که بسیاری از شهرهای اروپایی با کازابلانکا قابل تشخیص نیستن. کافه های لوکس، ماشین های گرون قیمت و جوونهایی که به چند زبان مختلف حرف میزنن. اما فقط چند ساعت اون طرفتر روستاهایی وجود دارن که زندگی در اونها هنوز بسیار سخت و کاملا سنتیه. همین فاصله بخشی از واقعیت مراکش امروزه، کشوری که همزمان مدرن و نابرابره. با این حال مردم مراکش معمولا یاد گرفتن با سختی کنار بیان. شاید چون تاریخ کشور پر از تغییر، استعمار، بحران اقتصادی و فشار بوده. برای همین در شخصیت اجتماعی مراکشی ها نوعی واقع گرایی دیده میشه. اونا اغلب کمتر از ظاهر آرومشون سادن و خیلی خوب میدونن چطور در شرایط سخت دووم بیارن.
در شهرهای شمالی که نزدیکی به اروپا روی ذهنیت مردم اثر گذاشته، رویای عبور از تنگه جبل الطارق و رسیدن به اسپانیا سالها بخشی از تخیل نسل جوان بود. برای خیلی‌ها اروپا فقط یه قاره نیست، تصویری از آینده‌ای متفاوته. اما در عین حال بسیاری از مراکشی‌ها به فرهنگ و هویت خودشون افتخار میکنن. موسیقی، غذا، زبان، معماری و حتی شیوه زندگی روزمره حس تعلق عمیقی برای اونا ایجاد کرده. شاید مهمترین ویژگی مردم مراکش همین باشه که توانایی عجیبی برای زندگی میونه چند دنیا دارن. در مراکش مذهب فقط بخشی از زندگی نیست، بخشی از فضای شهرها، صدای خیابونها و ریتم روزمره مردمه. وقتی صبح در مراکش آغاز میشه، صدای اذان از میان مناره‌های قدیمی بالا میره و روی بازارها، خیابونها و کوچه های باریک مینشینه. صدایی که قرنهاست بخشی از حافظه کشور شده. اسلام ستون اصلی هویت مراکش محسوب میشه. اکثریت مردم مسلمان سنی هستند و مذهب مالکی مهمترین جریان فقهی کشوره. اما دین در مراکش فقط مجموعه از قوانین خشک نیست. با فرهنگ، موسیقی، آیین‌ها و حتی سبک زندگی مردم گره خورده. برخلاف بعضی از کشورهای منطقه که مذهب کاملا سیاسی و سختگیرانه شده، اسلام در مراکش اغلب با سنت‌های محلی، تصوف و فرهنگی بومی ترکیب شده. برای همین فضای مذهبی کشور حالتی متفاوت داره. هم مذهبیه ولی در عین حال هم نرمه و هم مردمی تر. در کل اسلام در مراکش با کشورهای اطراف خودش کاملا متفاوته. در شهرهایی مثل فز میشه هنوز حال و هوای مراکز قدیمی تمدن اسلامی رو حس کرد. این شهر فقط یه شهر تاریخی نیست، یکی از مهمترین قلب‌های فرهنگی جهان اسلام بوده در زمان خودش. دانشگاه القرویین که در قرن نهم میلادی ساخته شد، هنوز نمادی از دوران طلایی علم و فرهنگ اسلامی محسوب میشه. اما فرهنگ مراکش فقط اسلامی یا عربی نیست. رد پای آمازیغ تقریبا همه جا دیده میشه. در موسیقی، فرشها، لباسها، جشنها، حتی در لهجه مردم. سالها زبان و فرهنگ آمازیغی در حاشیه قرار داشت، اما در دهه‌های اخیر دوباره بخشی رسمی از هویت ملی شده. امروز زبان آمازیغی در مدارس و رسانه‌ها حضور پیدا کرده و دولت تلاش کرده این بخش قدیمی هویت کشور رو بیشتر به رسمیت بشناسه، چون اونو عامل اصلی اتحاد ملت و نشونه ریشه و تاریخ این کشور میدونه. یکی از مهمترین ویژگی‌های فرهنگی مراکش رابطه مردم با سنته. توی بسیاری از خانواده‌ها مراسم عروسی، جشن‌های مذهبی و دورهمی‌های خانوادگی هنوز اهمیت بسیار زیادی دارند. عروسی‌های مراکشی گاهی چند روز طول می‌کشند، با موسیقی، لباس‌های سنتی، رقص و آیین‌هایی که نسل‌ها حفظ شدن. ماه رمضان هم فضای کشور کاملا دگرگون میشه. روزها آرومتر، خیابونها خلوتتر و بسیار نرمتر میشه. اما بعد از غروب شهر جان تازه‌ای میگیره. خانواده ها دور سفره افطار جمع میشن، بازارها دوباره شلوغ میشه و زندگی تا نیمه شب ادامه پیدا میکنه. غذا، دعا، خانواده و خیابان همه در همدیگه حل میشن. در کنار اسلام، مراکش قرنها محل زندگی یهودیان هم بوده. یهودیان دومین جامعه بزرگ مراکش رو تشکیل میدن. قبل از مهاجرت گسترده یهودیان در قرن بیستم، جامعه یهودی مراکشی یکی از بزرگترین جوامع یهودی جهان عرب بود. هنوز هم کنیسه‌ها، محله‌های قدیمی یهودیان و قبرستان‌های تاریخی در بعضی شهرها باقی موندن. بخشی فراموش شده اما مهم از حافظه کشور. فرهنگ مراکش شدیداً تصویری و حسیه. کاشیکاری‌های هندسی، فرش‌های رنگی، بازارهای پرنور و معماری اسلامی باعث شده کشور
حالتی شبیه فیلم پیدا کنه. حتی نور خورشید روی دیوارهای شهر انگار بخشی از طراحی صحنه است. برای همین مراکش سالها الهام بخش نویسنده ها، نقاش ها و فیلمسازان بوده. اما پشت این زیبایی جامعه هم وجود داره که دائما میان سنت و جهان مدرن در کشمکش دائمیه. در مراکش گذشته هنوز زنده است، نه فقط در موزه ها، بلکه در صدای خیابون، لباس مردم، طعم غذاها و دعاهایی که در مناره ها شنیده میشه. مراکش کشوریه که صداش از چند تاریخ مختلف ساخته شده. در مراکش زبان فقط وسیله ارتباط نیست، نشانه هویت، استعمار، طبقه اجتماعی، حتی نگاه آدم‌ها به جهانه. در خیابان‌های کشور گاهی در چند دقیقه میشه 4 زبان مختلف شنید: عربی، آمازیغی، فرانسوی و اسپانیایی. هر کدام بخشی از حافظه تاریخی مراکش رو تشکیل دادن. عربی رسمی زبان حکومت و رسانه هاست، اما زبان روزمره بسیاری از مردم لهجه‌ای از مراکشیه که عربی و اونقدر با عربی کلاسیک متفاوت کرده که حتی بعضی عرب زبانهای دیگه به سختی اونو میفهمن. خود مردم به اون دارجه میگن. در کنار اون زبانهای آمازیغی هنوز در بخشهای بزرگی از کشور زنده است و صحبت میشه. سالها این زبانها در حاشیه قرار گرفته بودند، اما در دهه‌های اخیر دوباره بخشی رسمی از هویت مراکش شدند. اما شاید عجیبترین حضور زبانی در کشور فرانسوی باشه. استعمار فرانسه فقط روی سیاست و اقتصاد اثر نذاشت، وارد ذهن و زبان جامعه هم شده بود. هنوز هم در بانک‌ها، دانشگاه‌ها، شرکت‌ها و طبقه متوسط شهری زبان فرانسه نقش بسیار مهمی داره. در بعضی محله‌های کازابلانکا مردم جمله‌هاشون رو میون عربی و فرانسوی جابجا میکنن. انگار کشور هنوز کامل از سایه استعمار بیرون نیومده. در شمال کشور هم نزدیکی تاریخی به اسپانیا باعث شده زبان اسپانیایی حضور بسیار پررنگی داشته باشه. همین ترکیب زبانی به مراکش حالتی چند جهانی داده. کشوری که همزمان به آفریقا، اروپا و جهان عرب وصله. اما روح واقعی مراکش شاید بیشتر از هر چیزی بشه توی موسیقی شنید. موسیقی توی مراکش فقط سرگرمی نیست، بخشی از حافظه جمعی و زندگی روزمره مردمه. تو میدونای قدیمی، عروسی‌ها، جشن‌ها و حتی کوچه‌های شهر موسیقی همیشه حضور داره. یکی از معروف‌ترین سبک‌های موسیقی کشور موسیقی گناوه است. موسیقی که ریشه در آفریقای سیاه و تاریخ بردهداری داره. ریتم‌های تکرار شونده، سازه‌های کوبی و حال و هوای خلسه‌وار این موسیقی باعث شده که این فقط یک سبک هنری نباشه، نوعی تجربه روحی و فرهنگی باشه. در کنار اون موسیقی آمازیغی هم هنوز در کوهستان‌ها و مناطق روستایی به صورت واضح زنده است. موسیقی که اغلب با شعر، طبیعت و خاطره زندگی قبیله‌ای گره خورده. اما مراکش امروز فقط موسیقی سنتی نیست. در شهرهای بزرگ رپ، هیپ هاپ و امثال اینها رشد عظیمی پیدا کردند. نسل جوان از موسیقی برای حرف زدن درباره بیکاری، مهاجرت، فشار اجتماعی و زندگی مدرن استفاده میکنه. همین تضاد میون موسیقی سنتی و صدای نسل جدید، این هم بخشی از واقعیت امروز کشوره. هنر در مراکش شدیداً تصویریه. کاشیکاری‌های هندسی، درهای چوبی قدیمی، بازارهای رنگی، فرش‌های دستباف، اینا فقط تزیین نیستن. بخشی از زبان فرهنگی کشورن که به شدت به تصویر وابسته است. فیلم‌های زیادی از هالیوود تا سینمای اروپا در کوچه‌ها، صحراها و بازارهای این کشور ساخته شده. چون مراکش حالتی داره که انگار مرز میون واقعیت و افسانه رو محو میکنه. حتی نویسندگان و هنرمندان غربی هم سالها جذب این فضا شدن. طنجه برای مدتی پناهگاه نویسنده‌ها، نقاش‌ها و موزیسین‌هایی بود که دنبال شهری متفاوت می‌گشتند.
اما شاید مهمترین ویژگی هنر مراکش این باشه که هنوز کاملا صنعتی و بیروح نشده. توی بسیاری از بازارها مردم هنوز با دست فرش می‌بافن، چرم رنگ می‌کنن، سفال می‌سازن و هنر رو مثل قرن‌های گذشته ادامه میدن. در کل در مراکش هنوز هنر بوی زندگی واقعی میده. مراکش رو نمیشه با یک شهر فقط شناخت. هر شهر مراکش انگار شخصیت مستقل خودشو داره. یکی بوی تاریخ میده، یکی بوی تجارت میده، یکی بوی دریا میده، یکی بوی صحرا. برای همین سفر در مراکش بیشتر شبیه عبور میونه چند جهان مختلفه تا حرکت توی یک کشور واحد به نام مراکش. پایتخت کشور رباط برخلاف تصور خیلی‌ها نه مراکشه نه کازابلانکاه، بلکه با اونا متفاوته. رباط شهریه آرومتر، رسمیتر و سیاسیتر، جایی که دولت، سفارتخانه‌ها و ساختمان‌های حکومتی در کنار خیابان‌های تمیز و فضای مدیترانه‌ای عجیبی قرار گرفتن. رباط یا به نوعی رباط شاید پرهیجان ترین شهر مراکش نباشه، اما نوعی وقار آروم توی اون شهر وجود داره. شهری که بیشتر شبیه مرکز کنترل کشوره تا قلب احساسی اون. اما قلب اقتصادی و مدرن مراکش بدون شک کازابلانکاست. کازابلانکا شهریه که بیشتر از هر جای دیگه چهره مدرن مراکش رو نشون میده. برج‌های بلند، بانک‌ها، شرکت‌های بین‌المللی، ترافیک‌های سنگین، ریتم سریع زندگی. توی فضای سنتی این شهر بسیار جدی ورود کردن. با این حال حتی کازابلانکا هم نمیتونه کاملا از گذشته فرار کنه. در میون خیابون‌های مدرن هنوز ردپای استعمار فرانسوی، معماری قدیمی و محله‌های سنتی هم دیده میشه. و البته مسجد عظیم حسن دوم که بخشی از اون روی اقیانوس ساخته شده، مثل نمادی از جاه طلبی مدرن کشور بر شهر سایه انداخته. اما اگه بخوایم شهری رو پیدا کنیم که روح واقعی و سینمایی مراکش رو توی خودش داشته باشه، شاید اون شهر مراکش باشه. مراکش شهریه که بیشتر شبیه یک رویای قدیمیه. بازارها پرنوره، میدون معروف جامع الفنا، صدای مارگیرها، فروشنده‌ها، بوی ادویه، دیوارهای سرخ شهر فضایی ساختن که انگار زمان توی اون کنتر حرکت میکنه. برای خیلی از گردشگرا مراکش همون تصویریه که سالها از شرق و جهان عرب توی ذهن خودشون ساخته بودن. طنجه شهریه که توی شمال قرار داره. طنجه به اروپا نزدیکه و همین نزدیکی شخصیتش رو تغییر داده. این شهر سالها محل رفت آمد و نشست و برخاست جاسوس‌ها، نویسنده‌ها، هنرمندا و حتی قاچاقچی‌ها بود. شهری که میون دو قاره و دو جهان قرار گرفته. طنجه حالتی داره که انگار همیشه منتظر اتفاق جدیده. توی این شهر اتفاقات غیر قابل پیش بینیه و در تاریخ این شهر به ثبت رسیده که این حس و حال وجود همیشگی داشته. در شرق مراکش شهر تاریخی فز قرار داره، یکی از قدیمی‌ترین و مهمترین مراکز فرهنگی جهان اسلام. فز یا به نوعی فاس بیشتر از اون که شبیه یک شهر مدرن باشه، شبیه حافظه زنده تاریخه. کوچه های باریک، مدرسه های قدیمی، بازارهای سنتی و معماری اسلامی هنوز فضای قرنهای گذشته رو به شدت حفظ کردن. در دل کوهستان ها هم شهری وجود داره که رنگ اون آبیه. اسم اون شفشانه. شاید یکی از عجیبترین شهرهای جهان باشه. جایی که دیوارها، کوچه ها و پله ها در سایه های مختلف، آبی و جوری رنگ‌های متنوعی از آبی رو توی خودشون جا دادن.
مراکش از نظر تقسیمات کشوری به چندین منطقه و استان تقسیم میشه و همین تنوع جغرافیایی سبک زندگی مردم رو کاملا تغییر داده. در شمال حال و هوای مدیترانه‌ای دیده میشه، در مرکز شهرهای شلوغ و کوهستانها قرار دارن و در جنوب زمین آروم آروم وارد سکوت صحرا میشه. آب و هوای کشور هم مثل شخصیتش چند لایه و چندگانه است. سواحل اطلس هوایی نسبتا معتدل داره. توی کوهستان‌های اطلس زمستان میتونه کاملا برفی و سرد باشه و هرچه به جنوب نزدیک میشی گرمای خشک صحرا سنگین تر میشه. همین تنوع اقلیمی باعث شده مراکش در فاصله نسبتا کوتاه چند چهره متفاوت رو توی خودش جا بده. شاید مهمترین ویژگی جغرافیای شهری مراکش هم همین باشه. کشوری که هر بخشش داستان متفاوتی داره تعریف میکنه، نه فقط از نظر طبیعت بلکه از نظر روح، رنگ و ریتم زندگی. زندگی روزمره در مراکش ریتم خاص خودش رو داره، نه اونقدر سریع و ماشینیه مثل بعضی شهرهای اروپایی و امریکایی، نه کاملا آروم و سنتیه. کشوریه که آدم‌ها هنوز وقت دارن با هم حرف بزنن، چای بنوشن، حتی چونه بزنن و ساعت‌ها در کافه‌ها بشینن حتی وقتی زندگی اقتصادی سختی دارن. صبح در شهرهای بزرگ با صدای بوق، مغازه‌های نیمه باز و مهمتر از همه با بوی نان شروع میشه. در کوچه‌های قدیمی مردم هنوز خرید روزانه رو از بازارهای محلی انجام میدن. سبزی، ادویه، زیتون، گوشت و نون بخشی از ریتم تکرار شونده هر روز زندگی مردم مراکشه. اما فقط چند خیابون اون طرفتر، در محله های مدرن کازابلانکا، کافه های شیشه‌ای، شرکت های بین المللی و جوانهایی دیده میشن که لپتاپ دستشونه و بین عربی و فرانسوی مدام صحبت کردنشون تغییر میکنه. زندگی در مراکش دائما میان دو دنیا در حال حرکته. خونواده هنوز مرکز اصلی جامعه است. در بسیاری از خونه ها چند نسل کنار هم زندگی میکنند یا دست کم ارتباط روزانه بسیار نزدیکی دارند. تصمیم های مهم زندگی از ازدواج گرفته تا کار، مهاجرت، اغلب فقط یه تصمیم فردی نیستن. خونواده توی اون حضور پررنگی داره. برای همین برخلاف بسیاری از جوامع غربی، حس جمعی و خونوادگی هنوز توی زندگی مردم فوق‌العاده قویه. غذا خوردن هم در مراکش فقط رفع گرسنگی نیست، نوعی دورهمی و معاشرته. خیلی از خانواده ها هنوز دور یک سفره مشترک غذا میخورن و چای نعنا تقریبا در طول روز همیشه حضور داره. کافه ها هم بخش مهمی از زندگی شهری هن. فوتبال هم بخشی از زندگی روزمره مردمه. شبها مسابقات مهم پخش میشه، خیابونها و کافه ها پر از هیجان میشن، مخصوصا وقتی تیم ملی یا باشگاه های اروپایی معروف بازی دارن. اما پشت این فضای زنده فشار اقتصادی هم وجود داره. خیلی از جوانای مراکشی با بیکاری یا درآمد پایین روبروان. برای بخشی از نسل جدید رویای آینده اغلب با مهاجرت گره خورده، مخصوصا مهاجرت به اروپا. در شمال کشور نزدیکی به اسپانیا باعث شده رویای عبور از تنگه جبل الطارق سالها بخشی از تخیل جمعی جوونا باشه. اما با وجود این مشکلات مردم مراکش معمولا یاد گرفتن یه جورایی با زندگی کنار بیان. شاید چون جامعه قرنها میونه سختی اقتصادی، استعمار و تغییرات اجتماعی دوام آورده و این توی اونا نهادینه شده. توی زندگی روزمره مذهب هنوز حضور داره، اما نه همیشه به شکل سختگیرانش. اذان، رمضان، دعا، سنت‌های مذهبی بخشی از فضای جامعه، اما همزمان نسل جدید سبک زندگی مدرن‌تری پیدا کرده و کمی از دین و مذهب فاصله گرفته. در شهرهای بزرگ تضادها کاملا به وضوح دیده میشه. دخترانی با لباسهای کاملا مدرن از کنار زنان سنتی عبور میکنن. موسیقی رپ از ماشین‌ها شنیده میشه، اما چند کوچه اون طرفتر مسجدی قدیمی پر از نمازگزاره.
همین تضاد یکی از واقعی‌ترین تصویرهای مراکش امروزه که به وسیله نوع حکومت پادشاهی اونها تونسته این تضاد رو کنترل کنه. کشورهای همسایه اونها که این سنت پادشاهی را از دست دادن دیگه نتونستن این تناسب رو برقرار کنن و دائما بین انقلاب، کودتا و جهانهای پر از آشوب درگیر شدن. اما توی مراکش اینترنت و شبکه‌های اجتماعی هم آروم آروم وارد زندگی شده و نگاه نسل جوان رو به صورت خیلی زیادی تغییر داده. شاید مهمترین ویژگی سبک زندگی مراکش این باشه که این کشور هنوز کاملا مدرن نشده، اما دیگه هم متعلق به گذشته نیست. مردم میون سنت و آینده زندگی میکنن و همین زندگی روزمره چند لایه در غذاها و فرهنگ خوراک و رابطه عاطفی مردم با سفره و مهمون نوازی هم خودش رو به صورت عمیقی نشون میده. در مراکش غذا فقط غذا نیست، بخشی از حافظه، مهمون نوازی و هویت اصلی مردمه. مراکش رو میشه روی بوی شهرهایش بشناسید. بوی زیره، دارچین، زعفرون، گوشت آرام پخته شده و مهمتر از همه نان تازه و چای نعنا تقریبا همیشه همه جای مراکش حضور داره. وقتی شب وارد بازارهای قدیمی میشی، بخار غذاهای خیابونی میون نور چراغ‌ها بالا میره. مراکش بیشتر شبیه یک صحنه سینمایی میشه تا یک کشور واقعی. فرهنگ خوراک توی مراکش ترکیبی از تاریخ عربی، آمازیغی، آفریقایی و مدیترانه‌ایه. قرنها تجارت، مهاجرت و زندگی در مسیر کاروانها باعث شده غذاهای کشور هم مثل خود کشور لایه لایه و بسیار پیچیده بشن. مشهورترین غذای مراکش غذاییه که از یک ظرف سفالی مخصوص اسمش گرفته شده: تاجین. تاجین فقط یک دستور پخت غذایی نیست، نوعی سبک زندگی آرومه. گوشت، سبزیجات، زیتون، لیموی شور و ادویه‌ها ساعتها آرام با هم میپزن تا طعم‌ها توی همدیگه حل بشن. در مراکش عجله در آشپزی تقریبا بی احترامی به غذا محسوب میشه. غذای معروف دیگه‌ای هم مراکشی‌ها دارن که بسیاری از خانه‌ها مخصوصا در روزهای جمعه این غذا جایگاه بسیار ویژه‌ای داره که به اون کاوس کاوس میگن. جمعه در مراکش فقط یک روز تعطیل مذهبی نیست، روز دور هم جمع شدن و بوی کاوس کاوس در خانه‌ها میپیچه و سفره‌ها بزرگتر از روزهای عادی میشه. اما شاید مهمترین نماد خوراک مراکش چای نعنا باشه. چای نعنا در کشور فقط نوشیدنی نیست، یه نوع آیین اجتماعیه. چای با ارتفاع خاصی داخل لیوان ریخته میشه، مهمونها دور هم میشینن، گفتگو رو آروم شروع میکنن. در بسیاری از خانه‌ها رد کردن چای تقریبا غیر ممکنه، چون بخشی از احترام و مهمون نوازی محسوب میشه. در بازارهای قدیمی غذا بخشی از فضای زندگیه. کباب‌های روی آتیش، زیتون‌های رنگارنگ، خرما، شیرینی‌های عسلی و بوی همیشگی ادویه حسی می‌سازه که انگار قرن‌ها تغییر نکرده. مراکش یکی از پیچیده‌ترین فرهنگ‌های ادویه در جهان عرب رو داره. زعفران، زنجبیل، دارچین، فلفل، زردچوبه و ترکیب معروف رأس الحانوت فقط طعم نیستن، بخشی از شخصیت آشپزی این کشورن. در سواحل اقیانوس اطلس غذاهای دریایی نقش مهمی دارن. در این شهرها ماهی تازه، بوی دریا و رستوران‌های کوچیک ساحلی بسیار بهشون حس و حال متفاوتی داده. اما هرچه به داخل کشور برید غذاها سنگین‌تر و سنتی‌تر میشن، خوراک‌هایی که برای زندگی در کوهستان و صحرا ساخته شدن. شیرینی هم بخشی از فرهنگ مراکشه. شیرینی‌های عسلی، بادامی، کنجدی مخصوصا در جشن‌ها و رمضان تقریبا حضور همیشگی دارند. در ماه رمضان فضای غذایی کشور کاملا دگرگون میشه. بعد از غروب خیابون‌ها زنده میشن،
بوی سوپ حریره توی خونه ها میپیچه و سفره ها پر از خرما، شیرینی و غذاهای سنتی میشه. غذا توی مراکش شدیداً با خونواده و جمع گره خورده. خیلی از غذاها از یه ظرف مشترک خورده میشن. حرکتی که فقط سنت نیست، نشانه نزدیکی و مشارکته. اما در کنار این سنت ها، نسل جدید آروم آروم سبک غذایی مدرن تری پیدا کرده. فست فود، کافه های مدرن، غذاهای بین المللی توی شهرهای بزرگ رشد سریعی کردن، مخصوصا میون جوانها. با این حال حتی مدرن ترین نسل مراکش هم معمولا نمیتونه از غذاهای سنتی بگذره و از اونا جدا بشه. شاید چون آشپزی مراکش فقط درباره طعم نیست، درباره خونه است، درباره خانواده و حافظه است. شاید مهمترین ویژگی فرهنگ خود مراکش هم همین باشه. این غذا هنوز صنعتی و بیروح نشده. هنوز بوی دست مادران، هنوز بوی زمان و زندگی واقعی میده. و همین رابطه عاطفی مردم با غذا بسیار در حفظ نگهداری تمدن این کشور و حضور جمعی این کشور تأثیر گذاشته. اقتصاد مراکش شبیه خود کشوره، زیبا از دور، پیچیده از نزدیک. مراکش سالها تلاش کرده خودش رو به عنوان یکی از باثبات‌ترین و مدرن‌ترین اقتصادهای شمال افریقا معرفی کنه. کشوری که میان افریقا و اروپا و جهان عرب نقش یک پل اقتصادی بزرگ رو بازی میکنه. اما پشت پروژه‌های عظیم و برج‌های مدرن، تصویر توریستی کشور که بسیار پیشرفت کرده در دنیا، یک واقعیت دیگه هم وجود داره که همیشه دیده نمیشه: فاصله عمیق میون ثروت و فقر. واحد پول مراکش درهم مراکشه، پولی که شاید در بازارهای سنتی و خیابونهای شلوغ شهر همیشه جریان داشته باشه، اما سرنوشت واقعی اقتصاد کشور اغلب در رابطش با اروپا و یورو تعیین میشه. نزدیکی جغرافیایی به اسپانیا و فرانسه اقتصاد مراکش رو شدیداً به اروپا وابسته کرده. بخش بزرگی از صادرات، سرمایه‌گذاری و گردشگری کشور به اتحادیه اروپا گره مستقیم خورده. برای همین هر بحران اقتصادی در اروپا خیلی سریع روی مراکش اثر میذاره. یکی از مهمترین ستونهای اقتصادی کشور قطعاً گردشگریه. سالانه میلیون‌ها نفر برای دیدن بازارهای قدیمی، صحرای آفریقا، شهرهای آبی و معماری مراکش وارد این کشور میشن. شهرهایی مثل مراکش، فاس، کازابلانکا تبدیل به برندهای جهانی گردشگری شدن. اما همین صنعت گردشگری هم دو چهره متفاوت داره. از یه طرف هتل‌های لوکس، بازارهای بازسازی شده سنتی، کافه‌های مدرن. از طرف دیگه توی همون شهرها خانواده‌هایی زندگی میکنن که درآمدشون بسیار بسیار پایینه و این تضاد بخشی از واقعیت اقتصادی مراکش امروزه. کشاورزی هم هنوز نقش بزرگی توی کشور داره. بخش زیادی از مردم، مخصوصا در مناطق روستایی، به کشاورزی وابستن. زیتون، مرکبات، خرما و محصولات کشاورزی مراکش بخش مهمی از صادرات کشور رو تشکیل میدن. اما خشکسالی و تغییرات اقلیمی فشار بزرگی روی این بخش وارد کرده. در دهه‌های اخیر دولت تلاش کرده اقتصاد رو صنعتی تر کنه. صنعت خودرو هم رشد بزرگی داشته. شرکت‌های خارجی، مخصوصا فرانسوی‌ها، کارخونه‌های بزرگی توی مراکش ساختن و کشور آروم آروم تبدیل به یکی از قطب‌های منتاج خودرو در آفریقا شده. اما با وجود این رشدها، بیکاری، مخصوصا میون جوانها، هنوز یکی از بزرگترین مشکلات کشور همون بیکاریه. خیلی از جوانهای تحصیل کرده شغل مناسب پیدا نمی‌کنن و همین باعث شده رویای مهاجرت توی ذهن اونا همیشه فعال باشه. در شمال کشور فقط نگاه کردن به اون سوی جبل الطارق کافیه تا اروپا شبیه آینده‌ای دست نیافتنی براشون به نظر برسه. طبقه اجتماعی در مراکش کاملا محسوسه. در محله‌های ثروتمند کازابلانکا و رباط،
میشه زندگی دید که کاملا متفاوته با زندگی در بقیه نقاط. در جاهایی از شهر مانند شهرهای اروپایی هستند، ماشین‌های لوکس، مدارس خصوصی، کافه‌های مدرن، آپارتمان‌های فوق لوکس، اما فقط چند خیابون اون طرفتر محله‌هایی وجود داره که زندگی اونها شبیه قرنها پیش میمونه. در روستاها این فاصله حتی شدیدتر هم میشه. بعضی مناطق هنوز با فقر و کمبود امکانات آموزشی و خدمات درمانی هنوز روبروه. با این حال مراکش نسبت به بسیاری از کشورهای منطقه خودش ثبات اقتصادی بسیار بسیار بیشتری داره و دولت تلاش کرده با پروژه‌های زیرساختی، جذب سرمایه خارجی و توسعه گردشگری که ستون اصلی توسعه کشوره، تصویر کشور رو در حال پیشرفت بازسازی کنه و این پیشرفت توی زندگی مردم واقعا قابل احساسه. اما شاید مهمترین حقیقت اقتصاد مراکش این باشه که کشوری که میون دو تصویر زندگی میکنه، که تصویرهای کاملا متضادی هم هستن، شاید بتونه امید رو از میون این دو تصویر بیرون بکشه و همین امید میتونه رویای ناتمام رسیدن به زندگی بهتر رو برای مراکشیا به ارمغان بیاره، چون اونا خودشونو با کشورهای دور و بر و حتی بسیاری از کشورهای پیشرفته تر اروپایی مقایسه میکنن و میبینن شرایط خیلی بهتری دارن و دائما کشور در حال پیشرفته و این توی زندگی روزمره مردم احساس میشه و این یکی از بزرگترین دستاوردهای گردشگری و موقعیت جغرافیایی این کشور برای این مردم بوده. مراکش شاید مثل بعضی کشورهای عربی دریایی از نفت نداشته باشه، اما ثروتش در جای دیگه‌ای پنهون شده، در خاک، در موقعیت جغرافیایی و توانایی عجیبش برای تبدیل شدن به پل میان آفریقا و اروپا و جهان عرب. مراکش کشوریه که یاد گرفت بدون تکیه کامل به نفت برای خودش نقش اقتصادی متفاوتی بسازه. اونها از طبیعت خودشون چیزی ساختن به نام صنعت گردشگری که مهمترین ثروت طبیعی مراکش که فسفاته نمیتونه با اون رقابت کنه. این کشور یکی از بزرگترین ذخایر فسفات جهان را در اختیار داره، ماده‌ای که برای تولید کود شیمیایی و کشاورزی مدرن حیاتی و غیر قابل انکار نقشش. برای همین مراکش سالها یکی از بازیگران مهم بازار جهانی فسفات بوده. در جهانی که امنیت غذایی اهمیت بیشتری پیدا کرده، فسفات مراکش هم ارزش استراتژیک پیدا کرده و این کشور رو وارد سیاست گذاری در دنیا کرده. اما منابع مراکش فقط زیر زمین نیستن. موقعیت جغرافیایی کشور خودش بزرگترین ثروت این کشور محسوب میشه. نزدیکی به اروپا، دسترسی به اقیانوس اطلس، قرار گرفتن در مسیر تجارت افریقا باعث شده مراکش آروم آروم به مرکز صنعتی و لوجستیکی منطقه تبدیل بشه. شاید برای خیلی ها عجیب باشه که کشوری با تصویر بازارهای سنتی و صحرا حالا در صنعت خودرو هم نقش مهمی پیدا کرده، اما مراکش دقیقاً همین تضادها رو همیشه توی خودش داره. در کنار صنعت، کشاورزی هم هنوز بخش بزرگی از زندگی اقتصادی کشوره. زیتون، پرتقال، لیمو، خرما و محصولات کشاورزی مراکش مخصوصاً به اروپا صادر میشن. در بسیاری از مناطق روستایی اقتصاد هنوز مستقیم به زمین، فصلها و میزان بارندگی وابسته است. اما خشکسالی و کمبود آب تهدید بزرگی برای آینده کشاورزی محسوب میشه. آب در مراکش آروم آروم از یک منبع طبیعی داره به یک منبع استراتژیک تبدیل میشه. در بخش انرژی کشور هم برخلاف همسایه‌هایی مثل الجزایر منابع عظیم نفت و گاز نداره. همین موضوع مراکش رو مجبور کرده به سمت انرژی‌های تجدیدپذیر حرکت کنه. پروژه عظیمی توی این کشور تشکیل شده که یکی از بزرگترین نیروگاه‌های خورشیدی جهانه. بخشی از تلاش کشور
برای تبدیل شدن به قدرت انرژی پاک در منطقه است. این پروژه فقط درباره برق نیست، درباره تصویر آینده‌ایه که مراکش میخواد از خودش برای دنیا بسازه. در کنار صنعت و انرژی، گردشگری همچنان یکی از مهمترین و ستون اصلی نامرئی اقتصاد کشوره. مراکش فقط کالا صادر نمیکنه، تصویر، تجربه و رویا هم صادر میکنه. اما پشت این تصویر تضادهای اقتصادی همچنان وجود داره. در بعضی مناطق صنعتی و شهری، طبقه متوسط مدرن رشد کرده و روز به روز این رشد مشاهده میشه. اما در بخش‌های روستایی، مردم هنوز با مشکلات اساسی اقتصادی روبروان و این فاصله یکی از چالش‌های آینده کشوره. شاید مهمترین ویژگی اقتصاد صنعتی مراکش همین باشه. کشوریه که بدون نفت تلاش کرده خودش رو با تجارت، موقعیت جغرافیایی و صنعت بازسازی کنه. نه مثل کشورهای نفتی خلیج فارس ثروتمند شده و نه مثل کشورهای منطقه در فروپاشی اقتصادی گیر کرده، بلکه آروم آروم میون سنت و اقتصاد مدرن داره جایگاه خودش رو میسازه. مراکش شاید از نظر نظامی یا جمعیتی یکی از قدرت‌های بزرگ جهان نباشه، اما جایگاهی داره که بسیاری از کشورها آرزوش رو دارن. کشوری که میون آفریقا، اروپا، جهان عرب به یه نقطه اتصال فوق‌العاده مهم و استراتژیک تبدیل شده. مراکش همیشه بیشتر از اندازه جغرافیاییش توی سیاست منطقه اهمیت داشته. شاید چون موقعیتش از همون ابتدا اونو وارد بازی قدرت‌ها کرد. فقط کافیه روی نقشه به تنگه جبل الطارق نگاه کنی، جایی که مراکش تقریباً روبروی اروپا ایستاده. همین فاصله کوتاه با اسپانیا باعث شده کشور قرنها بخشی از معادلات مدیترانه و اروپا محسوب بشه. امروز هم مراکش یکی از نزدیکترین شرکای غرب در شمال آفریقا محسوب میشه. روابطش با فرانسه، اسپانیا و آمریکا بخش مهمی از سیاست خارجی کشور رو شکل دادن. فرانسه به خصوص هنوز نفوذ فرهنگی و اقتصادی عمیقی توی مراکش داره. نفوذی که از دوران استعمار باقی مونده. در این حال مراکش تلاش کرده خودش رو فقط وابسته به اروپا تعریف نکنه. در سالهای اخیر کشور حضورش رو در آفریقا به شدت گسترش داده و سرمایه گذاری‌های بزرگی در کشورهای آفریقایی انجام داده. بانک‌ها، شرکت‌ها و پروژه‌های مراکشی آروم آروم در بخش‌هایی از غرب آفریقا نفوذ شدیدی پیدا کردند. مراکش میخواد خودش رو نه فقط یک کشور عربی، بلکه پلی میان آفریقا و جهان معرفی کنه. اما مهمترین مسئله سیاست خارجی مراکش بدون شک وسترن ساهارا. صحرای غربی منطقه‌ای وسیع در جنوب کشوره که دهه‌هاست محور اصلی سیاست منطقه‌ای مراکش رو تشکیل میده. دولت مراکش این منطقه رو بخشی از خاک خودش میدونه، اما جبهه پولیساریو برای استقلال اون مبارزه میکنه. این مسئله فقط یه اختلاف مرزی نیست، بخشی از هویت سیاسی مدرن کشور رو تشکیل داده. برای مراکش حفظ صحرای غربی تقریبا معادل حفظ تمامیت ملی کشوره. به همین دلیل کشور سالها انرژی دیپلماتیک و اقتصادی زیادی صرف این موضوع کرده. در سال 2020 وقتی ایالات متحده حاکمیت مراکش بر صحرای غربی رو به رسمیت شناخت، این اتفاق به یکی از مهمترین پیروزی‌های دیپلماتیک کشور تبدیل شد. اما در مقابل رابطه مراکش با الجزایر سالهاست پرتنش باقی مونده، چون الجزایر از جبهه پولیساریو حمایت شدیدی میکنه. مرزهای دو کشور برای مدت طولانی بسته بودند و رقابت سیاسی میون اونها بخشی از واقعیت شمال آفریقا شده بود. در جهان عرب هم مراکشی‌ها جایگاه متفاوتی دارند. برخلاف بعضی کشورهای منطقه که وارد آشوب‌های شدید سیاسی شدند، مراکش تونسته ثباتش رو حفظ کنه و همین موضوع باعث شد بسیاری از دولت‌های غربی این کشور رو یک شریک قابل اعتماد ببینن. در دوران بهار عربی وقتی منطقه دچار بحران شد،
مراکش با اصلاحات محدود و شاید یه نوعی کنترل شده از موج فروپاشی به راحتی فاصله گرفت. این ثبات بخشی از قدرت نرم کشور شده. در موضوع مذهب هم مراکش سعی کرده تصویر اسلام میانه رو و نوعی سنتی رو ارائه بده، مدلی که هم برای اروپا قابل فهم و قابل قبوله، هم برای جهان اسلام مشروعیت به وجود آورده. پادشاه کشور با عنوان امیرالمومنین تلاش کرده نقش مذهبی خودش رو در سیاست داخلی و هم در منطقه حفظ کنه. از طرف دیگه‌ای مراکش در سالهای اخیر رابطش را با اسرائیل کاملا عادی سازی کرده، اقدامی که واکنش‌های مختلفی توی جهان عرب ایجاد کرده. اما برای دولت مراکش این تصمیم بخشی از بازی بزرگتر دیپلماسی و منافع استراتژیک بود. شاید مهمترین ویژگی سیاست خارجی مراکش همین باشه، کشوری که یاد گرفته چگونه میون قدرت‌های مختلف تعادل برقرار کنه. نه اونقدر رادیکال شده که منزوی بمونه، نه اونقدر وابسته شده که کاملا هویتش رو از دست بده. پشت رنگ‌های گرم، بازارهای شلوغ و تصویر آروم مراکش تاریخی وجود داره که همیشه آروم نبوده. مراکش هم مثل بسیاری از کشورهای منطقه خودش زخم‌های خودش رو داره. زخم‌هایی که بعضی‌هاش هنوز کاملا بسته نشده. شاید اولین بحران بزرگ در تاریخ مدرن مراکش استعمار بود. در آغاز قرن بیستم وقتی قدرت‌های اروپایی شمال افریقا رو میون خودشون تقسیم می‌کردن، مراکش آروم آروم زیر نفوذ فرانسه و اسپانیا رفت. در سال 1912 کشور رسما تحت نظام قیومیت فرانسه قرار گرفت و بخشی از شمال هم در کنترل اسپانیا بود. اما اشغال فقط به معنی حضور نظامی نبود. ساختار اقتصاد، آموزش و حتی شکل شهرها تغییرات اساسی کرد. در بسیاری از شهرها فرانسوی‌ها محله‌های مدرن و مخصوص خودشون ساختند، در حالی که مردم عادی در بخش‌های قدیمی‌تر و سنتی زندگی می‌کردند. همین جدایی شکاف اجتماعی عمیقی ایجاد کرد که رد پاش هنوز هم در بعضی از شهرها دیده میشه. اما تاریک‌ترین بخش استعمار فقط کنترل سیاسی نبود، حس تحقیر و وابستگی بود. برای نسلی از مراکشی‌ها استعمار یعنی دیدن اینکه سرنوشت کشورشون توی پاریس تصمیم گرفته میشه. جنبش‌های استقلال طلب آروم آروم شکل گرفتن و وقتی محمد توسط فرانسه تبعید شد، این خشم عمومی انفجار پیدا کرد و در نهایت کشور در سال 1956 استقلالش رو به دست آورد. بعد استقلال مراکش باید میون ساختن دولت مدرن و حفظ سلطنت و کنترل اختلاف‌های سیاسی یک تعادل پایدار ایجاد میکرد. چیزی که با تکیه کردن به سلطنت تونست اون رو به دست بیاره. توی کشورهای اطراف خودش نبود و خلأ همچین چیزی باعث شده هیچ وقت رنگ ثبات رو نبینن. شاید با شاید با داشتن ثروت‌های خیلی بیشتر از مراکش اونها براشون تعجب انگیزه که چرا نمیتونن مثل مراکش این ثبات و این روحیه آروم رو حفظ کنن. ولی به نظر خود مردم مراکش و کارشناس‌های بین‌المللی که در مورد سیاست مراکش نظر میدن، داشتن ستون سلطنت و وابستگی احساسی مردم به اون تونسته این بخش مهم رو برای کشور مراکش به ارمغان بیاره. از دهه 1970 درگیری میون مراکش و جبهه پولیساریو آغاز شد. جنگی فرسایشی که سالها ادامه پیدا کرد و هنوز هم به طور کامل حل نشده. برای مراکش صحرای غربی یه منطقه جغرافیایی نیست، بخشی از هویت سیاسی کشوره و شاید یکی از مهمترین بحران‌های مراکش بحران خاموش نسل جوان باشه. چیزی به اسم بیکاری. بیکاری باعث به وجود اومدن فاصله طبقاتی و احساس نداشتن آینده و بسیاری مسائل دیگه میشه که سالهاست بخشی از زندگی بسیاری از جوانها رو تحت تأثیر قرار داده.
خیلی ها رویای مهاجرت به اروپا رو توی ذهنشون دارن، چون احساس میکنن کشور نمیتونه آینده‌ای که اونا میخوان رو بهشون بده. هرچند وقتی از دورتر نگاه میکنی کاملا سرعت پیشرفت و نوع جلو رفتن کشور رو میبینی، ولی چون این پیشرفت فضای آروم داره، شاید برای نسل جوان قابل پذیرش نیست. اونها پیشرفت رو به عنوان یک موتور پرسرعت احتیاج دارن و شاید اگر همچین چیزی رو قدر ندونن در آینده براشون گرون تموم بشه. در جریان اعتراضهای بهار عربی توی سال 2011 مراکش هم وارد فضای ناآرامی شد، اما برخلاف لیبی، سوریه، مصر، الجزایر و سایر کشورهایی که بهار عربی توی اونها به وجود اومد وارد فروپاشی نشد. با این حال تنش‌های اجتماعی هنوز هم به صورت زیرپوستی وجود داره، هرچند بسیار ناچیزه. در مناطق شمالی و فقیرتر اعتراضها نسبت به فساد، بیکاری و بی‌عدالتی پرتکرارتره نسبت به جامعه‌ای که در سایر مناطق زندگی میکنن. شاید یکی از دلایلش نزدیکی اونها به اسپانیا باشه. توی مناطق شمالی اونها بسیار به اروپا نزدیکن و شاید رویای رسیدن به اروپا رو میخوان سریعتر جامعه عمل بپوشونن. شاید مهمترین ویژگی بحران‌های مراکش این باشه که اغلب بی صدا اتفاق میفته. نه جنگ داخلی عظیمی به وجود میاد، نه فروپاشی کاملی اتفاق میفته، بلکه فشارهای آروم و طولانی که سالها روی جامعه نشسته و کم کم جمع شده به جایی میرسه و همیشه با چیزهایی مثل اصلاحات از طریق ساختار سلطنت تونسته این کشور رو دوباره آروم و پایدار نگه داره. و همین تاریخ پیچیده بعدها روی تصویر جهانی مراکش و حتی نگاه مردم جهان به کشور اثر گذاشته. کشوری که همزمان هم رویایی و زیبا به نظر میرسه، هم پر از زخم‌هاییه که همیشه دیده نمیشه. مراکش کشوری نیست که فقط با سیاستمدارا یا ارتش شناخته بشه. بخش بزرگی از تصویر جهانی مراکش رو هنرمندا، ورزشکارا، پادشاها و چهره‌هایی ساختن که هر کدوم بخشی از روح پیچیده کشور رو به جهان نشون دادن. اما شاید هیچ خانواده‌ای به اندازه خاندان سلطنتی روی هویت مدرن و اصیل مراکش اثر نذاشته باشه. محمد برای بسیاری از مراکشی‌ها فقط یه پادشاه نبود، نماد استقلال بود. وقتی فرانسه اونو تبعید کرد، مردم احساس کردن بخشی از غرور ملیشون ازشون گرفته شده و بازگشت او به کشور یکی از مهمترین لحظه‌های تاریخ معاصر مراکش و پایه‌گذار ثبات همیشگی مراکش شد. بعد از اون حسن دوم دهه‌ها کشور رو اداره کرد. شخصیتی پیچیده که هم نماد ثبات بود، هم نماد اقتدار سختگیرانه تر نسبت به محمد. و امروز محمد ششم چهره مراکش رو مدرن محسوب کرده. پادشاهی که تلاش کرده تصویر کشوری بازتر، اقتصادیتر و جهانیتر رو به جهان نشون بده و کاملا در این زمینه موفق بوده. پیشرفت به طور محسوس در تمام جوانب زندگی مردم مراکش دیده میشه. اما مراکش فقط با سیاست تعریف نمیشه. در دنیای مد و سینما چهره‌های مراکشی سالها حضور پررنگی داشتند. جین رنو، بازیگر مشهور سینما، در مراکش متولد شد و بخشی از ریشه‌هاش به همین سرزمین برمیگرده. در موسیقی مراکش سالها صدای خودش رو به جهان صادر کرده. اما شاید محبوب ترین چهره مدرن مراکش فوتبالیست ها باشن. فوتبال در کشور چیزی فراتر از ورزشه. ستاره های فوتبال برای نسل جوان حکم قهرمان های واقعی رو دارن. اشرف حکیمی یکی از مهمترین نمادهای نسل جدید مراکشه. فوتبالیستی که بزرگترین باشگاه های اروپا به اون پیشنهاد دادن و اون داخل اونها بازی کرد و تبدیل به چهره جهانی فوتبال آفریقا شد. اما اهمیت او فقط ورزشی نیست. حکیمی برای خیلی از جوانای مراکشی تصویر موفقیت، مهاجرت و رسیدن به رویاست.
در جام جهانی 2022 وقتی تیم ملی مراکش به نیمه نهایی رسید، کشور وارد لحظه‌ای تاریخی شد. این تیم فقط یک تیم فوتبال نبود، نماد غرور عربی، آفریقایی و مهمتر از همه مراکشی بود. تصویر مادران بازیکنان روی زمین مسابقه، جشن مردم در خیابون‌های کازابلانکا و مراکش و اشک بازیکنان بعد از پیروزی، بخشی از حافظه دائمی جمعی مردم کشور شد. در ادبیات و اندیشه هم مراکش چهره‌های مهمی داشته. نویسنده‌های مشهوری که سالها درباره مهاجرت، هویت و شکاف میان شرق و غرب نوشتند و موضوعاتی که دقیقاً بخشی از روح واقعی خود مراکشند. شاید عجیب‌ترین ویژگی چهره‌های معروف مراکش این باشه که بسیاری از اونا میونه چند جهان مختلف زندگی کردن. در واقع خیلی از ستاره‌های مراکش خود مراکشن، یعنی چند لایه‌ای، مهاجر، متضاد و در حال حرکت میان دنیاهای مختلف. و همین آدم‌ها همراه با طبیعت، شهرها و تاریخ‌های کشور تصویری ساختند که مراکش رو به یکی از سینمایی‌ترین و مرموزترین کشورهای جهان تبدیل کرده. سرزمینی که زیبایی و تلخی همیشه در کنار هم زندگی شده. در مراکش فوتبال هم فقط یه ورزش نیست، نوعی احساس دست جمعیه، چیزی شبیه زبانی مشترک که فقیر و ثروتمند، سنتی و مدرن، عرب و آمازیغ همه میتونن کنار هم بایستن. وقتی تیم ملی مراکش بازی داره خیابونا تغییر میکنه، کافه ها لبالب پر میشه، صدای تلویزیون ها به بالاترین حد خودش میرسه و پرچم های کشور از پنجره ها بیرون میاد و برای چند ساعت انگار کل کشور فقط با یک ریتم مشخص ضربان قلب داره. شاید چون فوتبال برای بسیاری از مردم فقط مسابقه نیست، فرصتیه برای فرار از فشار زندگی روزمره، مشکلات اقتصادی و شکاف‌های عمیق اجتماعی. و هیچ وقت این احساس به اندازه جام جهانی 2022 فراگیر و عمیق نشده. وقتی مراکش به نیمه نهایی رسید فقط یک هویت ورزشی اتفاق نیفتاده بود. برای اولین بار یک تیم آفریقایی و یک تیم عربی به مرحله نیمه نهایی جام جهانی رسیده بود. ناگهان مراکش تبدیل به نماد غرور میلیون ها نفر، نه فقط در مراکش بلکه در سراسر جهان عرب و افریقا شد. تصاویر اون روزها هنوز در حافظه مردم کاملا زنده است. خیابان‌های رباط و کازابلانکا تا خود صبح بیدار بودند. اشک بازیکن‌ها و پرچم‌هایی که دست هواداران بود و مادرانی که کنار پسرهای فوتبالیستشون وارد زمین شدن، فوتبال رو تو مراکش برای همیشه تغییر داد و زندگی مراکشی‌ها رو هم برای همیشه دچار تغییر کرد. فوتبال در مراکش همیشه چیزی بیشتر از تاکتیک و نتیجه بوده. بخشی از هویت و احساس جمعی کشور بوده. لیگ داخلی کشور هم یکی از پرشورترین فضاهای فوتبالی در کل آفریقاست. رقابت میون تیم‌هایی که مثل الرجا، الوداد فقط یک مسابقه باشگاهی نیست، بخشی از فرهنگ خیابونی و شهری مراکشه. ورزشگاه‌ها مخصوصا در بازی‌های بزرگ به صحنه‌ای از دود، نور، پرچم و آواز تبدیل میشن. فضایی که بیشتر شبیه کنسرت یا اعتراضهای خیابونیه تا یک مسابقه فوتبال. هوادارهای مراکشی در آفریقا و جهان عرب به شور و خلاقیت معروفن. اما فوتبال مراکش فقط در داخل کشور زندگی نمیکنه. بخش بزرگی از ستاره‌های تیم ملی در اروپا بزرگ شدند یا بازی می‌کنند. فرزندان مهاجرانی که سالها قبل مراکش رو ترک کردند. اشرف حکیمی یکی از مهمترین نمادهای همین نسله. بازیکنی که در مادرید رشد کرد اما پیراهن مراکش رو انتخاب کرد. همین موضوع فوتبال مراکش رو به پلی میان داخل کشور و مهاجران تبدیل کرده. برای خیلی از جوانها موفقیت فوتبالیست‌ها فقط الهام ورزشی نیست،
اثبات اینه که میشه از محله‌های فقیر یا خانواده‌های مهاجر هم به بزرگترین صحنه‌های جهان دسترسی پیدا کرد. برای بسیاری از مردم جهان مراکش شبیه دروازه‌ای به یک جهان قدیمیه، کشوری از بازارهای هزار رنگ، کوچه‌های باریک، صحرای طلایی و شهرهایی که انگار از دل افسانه‌ها بیرون اومدن. نام مراکش برای خیلی‌ها قبل از هر چیز بوی ادویه، چای نعنا و موسیقی خیابونی و نوار نارنجی غروب زیبای مراکش رو زنده میکنه. مراکش یکی از معدود کشورهاییه که هنوز تونسته تصویر شرق رازآلود رو در تخیل تمام مردم دنیا حفظ کنه و با این تصویر صنعتی به نام گردشگری بسازه. اما این تصویر فقط درباره زیبایی نیست، درباره تضاد هم هست. از یک طرف جهان مراکش رو کشوری کاملا باثبات و توریستی میبینه، جایی متفاوت از بسیاری از نقاط پرتنش خاورمیانه و شمال آفریقا، و از طرف دیگه پشت این تصویر واقعیت‌های کاملا پیچیده‌ای هم وجود داره که میشه به فشار اقتصادی، فاصله طبقاتی و اون بیکاری جوانهای مدرن این کشور اشاره کرد. برای اروپایی‌ها مراکش فقط یک کشور همسایه نیست، بخشی از معادله مهاجرت، امنیت و اقتصاد مدیترانه محسوب میشه. فاصله کم میان مراکش و اسپانیا باعث شده کشور سالها در مرکز بحث‌های مهاجرتی اروپا قرار بگیره و سیاست‌های مهاجرتی اروپا کاملا روی مراکش تأثیر مستقیم میذاره. و همین موضوع تصویر مراکش رو توی ذهن غرب کاملا پیچیده تر کرده. هم مقصد گردشگریه، هم مسیر مهاجرته، هم پل آفریقا و اروپاست و هم نقطه‌ایه که اروپا هیچ وقت نمیتونه چشم از اون برداره. در جهان عرب و آفریقا تصویر مراکش بعد از جام جهانی 2022 تغییر بزرگی کرد. اونها ناگهان با کشوری روبرو شدن که احساس میکنن باید احترام به قدرت اون چندین برابر بشه و مراکش توی ذهن مردم عرب و آفریقایی تبدیل به نوعی نماد غرور و موفقیت شده. ناگهان میلیون ها نفر در جهان عرب مراکش رو دیگه نه فقط یه مقصد توریستی، بلکه کشوری دیدن که توی بزرگترین صحنه‌های جهان درخشیده و همین اتفاق باعث شده که مردم دنیا احترام ویژه‌تری در سالهای اخیر برای مراکش قائل بشن. آینده مراکش بیشتر از هر چیز درباره تعادله، تعادل میون گذشته و آینده، سنت و جهان مدرن، آفریقا و اروپا، و میون رویای پیشرفت و واقعیت زندگی. مراکش در دهه‌های اخیر تلاش کرده این پیشرفت رو واقعی ولی ادامه دار ادامه بده، چیزی که مردم اون به وضوح دارن اون رو توی زندگی روزمرهشون حس میکنن و با نگاه کردن به کشورهای اطراف خودشون میتونن این نتیجه رو بگیرن که این چه دارایی بزرگ و ارزشمندیه که باید ازش مراقبت کنن. هرچند مشکلات اقتصادی، بیکاری و فاصله طبقاتی وجود داره، ولی این روند رو به رشد کشور نباید به هیچ قیمتی از دست بره و مهمتر از هر چیزی اقتصاد کشور که بر پایه گردشگری استوار شده میتونه پایدارترین نوع اقتصاد در اون کشور باشه. مسئله دیگه مسئله آب و تغییرات اقلیمی توی کشور در مورد آینده است. کشوری که سالها با کشاورزی، باغ‌های زیتون و محصولات صادراتی شناخته میشد، حالا با خشکسالی و کمبود آب روبرو شده. گرمای هوا طی سالهای اخیر شدیدتر شده و این فشار رو روی کشاورزی بیشتر کرده. آب توی مراکش آروم آروم از یه مسئله طبیعی داره به یه مسئله سیاسی اقتصادی تبدیل میشه و در عین حال کشور تلاش خودش رو داره میکنه که وارد انرژی آینده دار بشه. پروژه هایی مثل پروژه بسیار عظیم و بزرگ نیروگاه انرژی پاک این کشور
رویای مراکش رو برای تبدیل شدن به نماد انرژی پاک در منطقه به ثمر رسونده. اگر این مسیر موفق بشه، مراکش میتونه یکی از مهمترین کشورهای انرژی تجدیدپذیر در دنیا و قطعاً صدرنشین این مسیر در آفریقا بشه. در سیاست جهانی هم معمولاً کشور احتمالاً مهمتر از الان هم خواهد شد. اروپا برای کنترل مهاجرت، تجارت و امنیت مدیترانه تا ابد به مراکش نیاز خواهد داشت. آفریقا هم آروم آروم به میدان رقابت اقتصادی و سیاسی جدیدی تبدیل خواهد شد و مراکش میخواد توی این بازی نقش بزرگتری داشته باشه. اما مسئله صحرای غربی هنوز یکی از مهمترین گره‌های آینده کشوره. تا زمانی که وضعیت صحرای غربی کاملا حل نشه، بخشی از سیاست خارجی و پتانسیل کشور صرف اون باید بشه. از نظر اجتماعی هم کشور در حال تغییره. نسل جدید آروم آروم نگاه متفاوتی به مذهب، آزادی فردی و نقش زنان پیدا کرده. اما در مقابل سنت و ساختارهای قدیمی هم هنوز قدرت خودشون رو تونستن حفظ بکنن. آینده مراکش تا حد زیادی به این بستگی داره که آیا میشه با این تغییرات بدون شکاف و انفجار اجتماعی کشور مدیریت بشه یا نه. چون کشور از دور و از نزدیک در حال پیشرفته، نه یک پیشرفت آماری و عددی، پیشرفتی که در زندگی اجتماعی و اقتصادی افراد کاملا قابل حس شدنه و مدیریت کردن همچین جامعه‌ای مهمترین وظیفه‌ایه که دولت و نهاد سلطنت این کشور به عهده داره. شاید مهمترین مزیت مردم مراکش هم همون چیزی باشه که سالها باعث بقاش شد. توانایی سازگاری و ستون سلطنت. این کشور قرنها میان امپراتوری‌ها، استعمار، بحران‌های منطقه‌ای و تغییرات جهانی دوام آورده بدون اینکه کاملا این دو ستون رو از دست بده و شاید آینده هم دقیقا در همین ویژگی پنهان باشه. در جهانی که خیلی از کشورها شخصیت فرهنگی خودشون آروم آروم از دست دادن، یا توسط دین یا توسط کشورهایی که به اونها حمله کردن، کاملا شخصیت فرهنگیشون از بین رفته یا زیر و رو شده، مراکش هنوز رنگ، صدا و حافظه مخصوص خودش رو داره. هنوز بوی بازارهای قدیمیش با جهان مدرن قاطی شده. هنوز صدای اذان در کنار موسیقی رپ شنیده میشه و هنوز میون صحرا و اقیانوس کشوری ایستاده که انگار همزمان متعلق به گذشته و آینده است. شاید مراکش هیچ وقت قدرت اول منطقه نشه، اما احتمالاً و قطعاً یکی از معدود کشورهایی باقی خواهد ماند که جهان هنوز برای دیدنش، شنیدنش و فهمیدنش کنجکاوه. چون مراکش فقط یک کشور نیست، مرزیه میون دنیاهای مختلف. سپاسگزارم که تا اینجا کنار ما باقی موندید. من کیارش هستم و اینجا کیامدیا بود.